به نام خدا، شریف احمد صالحی هستم. تحصیل فاکولته فارمسی سال 1362 از بحث فارماسیست. امروز میخوایم درباره اینکه آیا در همه مواردی که سرفه وجود داره آنتیبیوتیک لازمه یا نه. جواب نخیره، برای که اکثر موارد سرفه عامل ویروس ها می باشه. مثلا در مواردی که لازم نیست، اینجا سرماخوردگی، انفلوئنزا، اینا ویروسیان و در حتی برونشیت های حاد معمولا 90% آنها ویروسیان که هیچ احتیاجی به آنتیبیوتیک نداره. و عموما وقتی تب وجود نداشته باشه و تب معمولا 38 تونیم پایین‌تر یا باشه، آنتیبیوتیک لازم نیه. خب در چه مواردی سرفه اگر وجود داشته باشه ممکنه لازم باشه؟ در این موارد که یکی از اونها سینه بغلی که باکتریایی باشه، یعنی عامل از او باکتری باشه نه ویروس. اگر سرفه با همراه با تب باشه، یعنی تب گفتیم پیشتر از 38.5 بالاتر باشه یا خود 38.5 تا 30 بالاتر از اون، و اگر خلط چیرکی همراه با حالت شدید، مثلا مریض خیلی حالت وضعیت یا خراب باشه و خلط هم چرکی باشه، اما تنها خلط چیرکی نمیتونه عامل از او حتما باکتری باشه. یعنی در مواردی که ویروس هم اگر باشه ممکنه در اینجا هم در برونشیت هم خلط وجود داشته باشه، اما خلط نشانه باکتری نیه. یعنی خلط پس چی؟ پس رنگ خلط که اگر سبز باشه یا زرد باشه علت چیه؟ علت عبارت از همو کرویات سفید یا نوتروفیل‌های هستند که جهت مبارزه با دشمن که عبارت از باکتری ها باشن و یا ویروس ها باشن به محیط میرن و حمله میکنن و به اثر تولید یک انزایمی اونا یک رنگ به وجود میارن که اون نشانه از وجود کرویات سفید بدن انسان که تخریب شدن و انزایم آزاد کردن. به او خاطر چرک رنگی یا خلط رنگی عامل حتمی باکتری نیه، یعنی نشانه از ممکنه ویروس باشه و یا که باکتری باشه. در دو حالت ممکنه، پس نمیتونه 100% نشانه وجود باکتری باشه. پس نباید شما وقتی که اگر خلط شما چی میشه، رنگی میشه، شما بگین که من باید آنتیبیوتیک بگیرم. فقط در مواردی که باکتری و هم مثلا در موارد مثل سینه بغل و یا بیشتر گفتیم خلط چرکی که همراه با حالت شدید مریضی که برای مثلا نفس تنگی و درد سینه و تب بالا باشه، در این موارد ممکنه لازم باشه و دکتر نظر به تشخیص که میده اگر لازم ببینه نسخه نوشته میکنه آنتیبیوتیک. در غیر از او هیچ وقت شما از دکتر تقاضای آنتیبیوتیک نکنین که به نسخه نوشته کنه. ببینیم برای که بهتر این موضوع بفهمیم توضیح بدم. ما در نظر میگیریم مثلا دو شوش، یکی شوش سالمه یکی شوش مبتلا یا مریضه. در اینجا شوش سالم میبینیم که اکسیژن اینجا وقتی هوا داخل میشه این الویولا کلان هوا داخل میشه، خب صحیح اکسیژن میرسه به شوش ها. اما در حالتی که مثلا مبتلا باشه، اگر شوش یعنی مبتلا به سینه بغل یا مریضی دیگه باشه، این داخل الویولا اینجا چرک میگیره همراه با مایات
و این حالت نشون میده که اکسیژن درست به شوشانه میرسه و مریض احساس سرفه میکنه و سرفه همراه با نفس تنگی و این علائم خطر رو اینجا نوشتم، علائم خطرناک. یکی نفس تنگیه، دیگه درد سینه وقتی که اکسیژن نمیرسه، اولی که نفس تنگی پیدا میشه چون نفس تنگ میشه، دیگه درد سینه شوشا درد پیدا میشه و تب بالا پیشتر گفتیم، تب بالا مثلا بالای 38.5 درجه و در صورتی که اگر حالت ضعف و گیچی پیدا میشه به مریض، در این حالت هم حتما به دکتر مراجعه کنیم که با شما معاینه کنه و اگر لازم باشه آنتی بیوتیک نوشته کنه. در غیر از او در این مواردی که بیشتر گفتیم در سرماخوردگی، انفلوئنزا و بروشیت های حاد عموما که گفتیم تا 90% از او ویروسی های به هیچ صورتی آنتی بیوتیک لازم نیست. خب حالا به این میرسیم که خب وقتی که سرفه وجود داره ما چکار کنیم برای سرماخوردگی و انفلوئنزا و بروشیت حاد؟ برای تداوی از اولی که محیط مرطوب بسازیم با بخار آب، مثلا بخارات آب، مثلا چیزی آب جوش میگیریم بخار از تنفس میکنیم. دیگه ای که از محصولات گیاهی مثلا جوشانده های مثل فرض کنیم زنجفیل با آب جوش یا عسل جوش داده میشه. اینا شواهدی هست که زنجفیل همراه با عسل مفیده برای سرفه و دیگر گیاهان مثل گل ختمی جوشانده گل ختمی به تجربه شده که برای التیام سرفه و آسان کردن بیرون کردن اخلاط فایده میکنه. و برای تب وقتی که مریض تب داره، مثلا در مریضای ویروسی سرماخوردگی پیشتر گفتیم تب وجود داره تا 38 تا حتی درد تب اینا وجود داره، برای از او میتونیم پاراستامول بگیریم. ان شاء الله نوشته دارم پاراستامول و یا بروفین، ایبوپروفین. در بازار وجود داره به شکل تابلت های مثل سرماخوردگی هم به نام کلد، تابلت های کلد میتونیم بگیریم. خب در این موارد طوری که قبلا گفتم هیچ مورد آنتی بیوتیک لازم نیست، فقط شما یک مسکن یک دوای ضد سرماخوردگی میگیرین تا 3 روز الی 4 روز معمولا خوب میشه، تب پایین میاد. اگر بعد از 3 روز تب شما پایین نیامد از 38 باز او وقت به دکتر مراجعه کنید که دوباره مشاهده کنه، معاینه کنه مریضه که اگر لازم بود باز او وقت برای شما آنتی بیوتیک تجویز کنه. دیگه ای که وقتی یک وقایع و جلوگیری از مریضای ویروسی خیلی رول عمده داره. وقتی شما سرفه میکنین یا عطسه میکنین، جلو دهان خود باید با توسط استین یا یک کاغذ نپکین یا یک کاغذ دستمالی چیزی میگیرین رو به سطل آشغال یا سطل زباله میندازین. و ای که واکسین هم همچنان خیلی مهمه در بخش وقایع، کسانی که خصوصا واکسین کسانی مثلا کلانسال ها و اطفال واکسین بشن بهتره، خصوصا برای سینه بغل و انفلوئنزا اینا. و در موارد همچنان استراحت یک چیز عمده که در بیشتر فراموش کردم، استراحت یک رول عمده در خوب شدن بهبودی شما داره، بهبودی مریضی سرفه و سرماخوردگی داره.
دیگه ای که مقدار زیادتر آب بگیرین، مثلا روزانه 6 گلاس آب پیشنهاد شده که باید بگیرین. اما برای اطفال زیادتر آب ندین که ممکنه ضرر بکنه برای اینا. اما واکسین و شستن دست ها و جلو سرفه و عطسه خود را باید بگیریم همگی. خب حال وقتی گفتیم که آنتیبیوتیک اگر لازم باشه در این مواردی که دکتر آنتیبیوتیک میده یا تجویز میکنه، چی چیزا در نظر میگیریم دکتر؟ حالی که ما اینجا 6 شماره زدم، یعنی 6 دال یا 6 چیز درست باید میتونیم نام بگیریم. اول تشخیص درست. وقتی تشخیص درست باشه، یعنی وقتی که لازمه، گفتیم در مورد سرماخوردگی مریضی ویروسی لازم نیه و در موردی که باکتری باشه لازمه. اولی که تشخیص مهمه، تشخیص دکتر خیلی مهمه. دوم بعضی که تشخیص کرد دوای درست، تشخیص درست دیگه دوای درست، که کدام آنتیبیوتیک لازمه، کدام آنتیبیوتیک در این مورد به کار میره. مثلا همون خط اول فرست چایس یا میگن یا فرست لاین تراپی باید همون خط اول انتخاب بشه، نه که یک دوای داده بشه که تمام مریضی ها در نظر بگیری یا طیف وسیع داشته باشه. اما طیف بریک یا طیف نیرو اسپکتروم میگن، او باید در نظر بگیره دکتر. و دکتر صاحبایی که در این رشته باکتریولوژی یا بخش امراض عفونی کار میکنن، اونا حتما میفهمن که چی رقم و چی نوع دوا انتخاب کنن. دیگه ای که شکل دوایی، وقتی که دکتر در نظر بگیره که فلان دوا آیا به شکل زرعی داده میشه و شکل خوراکی داده میشه، این مهمه. دیگه ای که وقت دوا، چی وقت دوا، وقت درست، یا یک وقت داده شه، یک بار در روز داده بشه، یا 12 ساعت داده بشه، 6 ساعت داده بشه، یا 8 ساعت داده بشه. اینا این هم جزئی از موارد اینه که چی قسم انتخاب آنتیبیوتیک و وقت و دوزاژ و مقدار یا دوزاژ دوا در اینجا مطرحه. به چی مقدار داده شه، چند میلی گرم داده شه، این دکتر تعیین میکنه. و آخر مدتی که از همه در مورد این مسئله که امروز ما صحبت میکنیم، مدت تداوی، که چی مدت، 1 روز، 2 روز، 5 روز، 10 روز، 14 روز، چی وقت باید دوا داده شه و چی مقدار و مدت چند روز داده بشه. که معمولا آنتیبیوتیک از 5 روز کمتر داده نمیشه، 5 الی 7 روز، در مورد تا 10 الی 14 روز هم داده میشه. خب حال وقتی که شما یکی از این چیزا درست نباشه، مثلا پیش از این که شما دکتر دوای صحیح داده، تشخیص درست شده، دوا درست داده، شکل همه چیز درسته، وقت درست داده، مقدار درسته، شما مثلا بعد از 2 روز 3 روز میگه حال شما بهتر میشه، میگم حال ما خوب شده، من دوا دیگر لازم ندارم دیگه، آنتیبیوتیک رو قطع میکنه. در اینجی چیکار میشه؟ میکروبا خب حالت شما کم بهتر شده، پایین آمده، تب شما پایین آمده، اما میکروبا کاملا از بین نرفتن. اینجی باکتریا چیکار میشن؟ باکتریا مقاوم میشن در مقابل آنتیبیوتیک. این خیلی خطرناکه، باعث مقاومت باکتریا در مقابل آنتیبیوتیک ها میشه. شما اگر به مقدار درست و وقت درست نخوریم، دوا نگیریم به وقت معین و این کاله در پیش از وقت متوقف بسازیم و دوا قطع کنیم، چیکار میشه؟ باعث مقاومت میکروبی میشه. اگر مثلا بعد از چند روز، 2 روز، 3 روز یا 5 روز، 10 روز بعد ببینید دوباره مریض شدیم، اینجوری عود بیماری وجود میاد، مریضی شما دوباره برگشت میکنه
و یه بار شما اگر این آنتیبیوتیک قبلا دکتر صاحب داده بود که دو چند هم که بگیریم باعث از بین بردن میکروب نمیشه، باید دوای جدید یا دوای قوی‌تر چند دوار بده دکتر. این باعث از این میشه که هی روز به روز مقاومت‌های میکروبی بیشتر بشه. به او خاطر این استعمال درست آنتیبیوتیک ها با وقت درست و مدت درست از همه مهمتره که باعث اگر شما اینا در نظر نگیریم و سالنگری کنیم باعث مقاومت میکروبی میشه که به جامعه خیلی خطر بزرگی داره. سالانه به خاطر این مقاومت های میکروبی حدود 1,200,000 حتی بیشتر میلیون نفر تلفات میده در کل دنیا. ممکنه که سهم افغانستان داری از همه بیشتر باشه، چون مردم فقیرن، دوا کمتر مثلا پیش از وقت قطع میکنن یا ای که دوبار درست استفاده نمیکنن، مقاومت میکروبی در اینجا شاید بیشتر باشه. به او خاطر باید تدابیر صحیح سنجیده بشه توسط صحت عامه و کشورها، خصوصا WHO در این باره یک پروتکل ساخته که به تمام کشورها توصیه کرده که این چیزای مواردی که در تجویز آنتیبیوتیکا به کار میره به تمام دنیا اخطار داده و اونجی هست که باید از استفاده شه و در صحت عامه و شفاخانه ها و در کلینیک ها عموما باید دکتر صاحب در نظر بگیرن که نباید بدون ضرورت مریض-ها آنتیبیوتیک تجویز کنن. یعنی اگر مریض میخواه که بگه ما آنتیبیوتیک نوشته کنیم در نظر میگیره که آیا لازم هست، یعنی اگر لازم بود نوشته کنن، در غیر از او نوشته نکنن، تجویز نکنن. و دواخانه هم در این مورد خیلی رول عمده دارن که بدون نسخه دکتر به مریض درخواست مریض آنتیبیوتیک ندن و این موارد در نظر بگیرن. خب وقتی که حالا آنتیبیوتیک گرفتین بعد از اینکه خب مدت هم صحیح بود همه چیز شما کردیم، باز هم آنتیبیوتیک عوارض داره مثل دیگه دوا. هر دوای ممکن عوارض داشته باشه، یعنی عوارض جانبی بر علاوه که یک تاثیر خوب داره تاثیرات بعدی هم داره. از جمله یکی بالای روده ها و معده یا تاثیرات معدی معی میگن که یعنی برای معده و روده تاثیر بد داره، مثلا باعث اسهال میشه یا باعث از این کولایت میشه که یعنی روده های بزرگ التهاب پیدا میکنه، بعد از اون تا خیلی وقت خوب نمیشه مریض. دیگه عوارض بالای کلیه و کبد که خصوصا کسانی که کلیه کبد اینا ضعیفتره، کسانی که مسن‌ترن یا اطفال اینا، اگر آنتیبیوتیک حتی به دوز نورمال داده میشه ممکنه برای کلیه ها و گرده ها و جگر اینا تاثیر بد داشته باشه. دیگه که بالای فلورا بیشتر گفتن چون روده ها چی میکنه، بالای فلورای طبیعی بدن تاثیر میکنه که باعث از بین بردن فلورای طبیعی میشه که این خیلی در مورد مقاومت میکروبی هم ارتباط داره. چرا که وقتی که آنتیبیوتیک ما میگیم آنتیبیوتیک چی اصلا باید اول میگفتیم که آنتیبیوتیک عبارت از مواد شیمیایی هستند که موجودات زنده میکروسکوپی مثل باکتریا و پوپانک ها و فنگس ها در مقابل دشمن یا دشمن خود که میکروبای دیگه باشن استفاده میکنن که ابتدا اولین بار در سال 1929 فکر کنم پیش از جنگ دوم جهانی کشف شد توسط الکساندر فلیمینگ که یعنی قبل از او خود میکروارگانیسم ها یا میکروبای که در طبیعت وجود داره اونا این ماده و ضد دیگر باکتری ها و میکروارگانیسم ها استفاده میکردن. او کشف کرد که تصادفاً کشف کرد که همین پوپانک ها باعث از بین رفتن
باکتریا میشن و از اون در اثر همون تجربه که بعدا چندین بار انجام داد کشف کرد ماده به نام پنیسیلین نام گذاشت و تا به امروز ما از اون استفاده میکنیم و روز به روز آنتیبیوتیک های جدیدتری به بازار آمد. حالا گفتیم که همین آنتیبیوتیک که گفتیم پیشتر باعث از بین رفتن دیگه باکتری ها میشه که باکتری های مفیدی هم در بدن ما وجود داره به نام فلورای طبیعی که اینا حتی بیشتر از تعداد باکتری های مضر هستند. در بدن انسان حدوداً 500 الی 1000 نوع باکتری یا فلورای طبیعی وجود دارند، 500 نوع بیشتر، که وقتی شما آنتیبیوتیک میگیرین باعث از بین رفتن او باکتری های مفیده میشه. باکتری های یا فلورای مفیده چی هستند؟ اونا باکتری هستند که در طبیعت وجود دارن و در بدن انسان وجود دارن، در رودا، بینی، دهان، خصوصا در رودای بزرگ. اینا جلو ورود دیگر باکتری های مضر یا پتوژن ها میگیرن که نمیگذارن که داخل بدن بشن یا اونا باعث مریضی بشن. وقتی شما آنتیبیوتیک میگیرین باعث از بین رفتن فلورای طبیعی میشه، یعنی اساکیره که اونا صد دیوان در مقابل دشمن، شما اونا رو از بین میبرین و دشمن داخل بدن ما یا داخل همون محل که مریضی به وجود میاد مثل شوش ها یا هر جای دیگه باعث پیشرفت و مریضی و باکتری ها میشه. به خاطر یکی از عوارض عمده آنتیبیوتیک ها همین از بین رفتن فلورای طبیعی می باشه که این خیلی مهمه. بیشتر گفتم مقاومت، اینا خود مقاومت هم یک نوع عوارض جانبی گفته میشه. گفته شده که حتی پیش بینی شده WHO یا سازمان صحی جهان پیش بینی کرده که اگر هرچی زودتر اقدام نشه به خاطر جلوگیری از موقعیت میکروبی و که علت عبارت از این تجویز نادرست آنتیبیوتیک های، در سال از 2050 حدوداً این 1 میلیون، در سال 2019 1,270,000 نفر تلفات داده بود مستقیما به خاطر مقاومت آنتیبیوتیک و این در سال 2030 یا 2050 به 10 میلیون میرسه. همین تلفات انسانی، تلفاتی که در اثر استفاده نادرست و مقاومت میکروبی حدوداً 10 میلیون نفر هر سال تلفات میده، باعث مرگ از اونها میشه که یعنی استفاده نادرست میکروبا مقاوم میشن و دوا تاثیر نمیکنه. روز به روز دواهای جدید هم که ما بیاریم باز هم تاثیر نمیکنه و باعث تلفات میشه دیگه. و این سرفه های ویروسی میتونه تا 10 تا 14 روز ادامه پیدا کنه اما بدون نیاز به آنتیبیوتیک، بدون که نیاز به آنتیبیوتیک باشه. این بود برنامه‌ای که من امروز خواستم به خاطری که در این فصل خیلی مهم بود خدمت شما تقدیم کردم و حالا خلاصه از او را به شما تقدیم میکنم. خلاصه این که اکثر سرفه ها ویروسی هستند و استعمال آنتیبیوتیک نه تنها کمکی نمیکنه بلکه ممکنه ضرر هم داشته باشه. لذا بدون تجویز دکتر آنتیبیوتیک مصرف نکنین و دوای خود را با دیگران شریک نکنین و در صورتی که بهبودی حاصل میکنین و احساس حال بهتر میکنین دوا را خودسرانه قطع نکنین.